درود و ادب خدمت تمام دوستان گرامی و همراهان عزیز. بحثی رو که خدمتتون قول داده بودم توضیح بدم و آموزش بدم در رابطه با فرمول محاسبه دقیق خوراک مصرفی کبوترها هست. اگر خاطرتون باشه در کلیپ های آموزشی قبلی در این رابطه خب یک مقدماتی رو عرض کردم خدمتتون و عوامل مؤثر بر مصرف خوراک رو ذکر کردم. ببینید دوستان، شما با توجه به اون مدیریت پرنده هاتون، اقلیمی که درش زندگی میکنید، میزان تمرینات و غیره، بهتر هستش که خوراک مخصوص کبوترهای یعنی مقدار مصرف دقیق خوراک مخصوص خود کبوترهاتون رو محاسبه کنید. حالا من در اینجا به شما آموزش میدم که توسط یک فرمول به چه صورت این کار رو انجام بدید. ببینید، در ابتدا شما بایستی یک حد اکثر مقدار خوراک رو در نظر بگیرید. اصولا نژادهایی که در ایران وجود دارن، مسافتی، رنگی و کبوترهای پرشی، وزنی در حدود 350 تا 600 گرم دارن. بنابراین من یک حد اکثری حدود 60 گرم خوراک به طور روزانه برای اینها در نظر گرفتم که البته این مقدار فقط برای محاسبات هست و مسلماً در واقع این مقدار خوراک رو نمیخورم. اگر کبوترهای شما وزنشون بیشتر بود، کبوترهای مثل کینگ حالا یا نژادهای درشت جسته تر، میتونید در واقع این مقدار رو بین حدود 100 تا 120 گرم در نظر بگیرید. در هر حال من 60 گرم در نظر گرفتم و با فرض اینکه 50 پرنده دارم، 50 کبوتر دارم، میخوام ببینم خوراک مصرفی روزانه اینها چقدر هست. 60 ضرب در 50 در واقع میزان مصرف خوراک هر پرنده ضرب در تعداد پرنده هم که 50 تا هستن میشه 3000 گرم در روز یا 3 کیلوگرم به ازای 50 پرنده. خب ما این 3 کیلوگرم رو توسط یک ترازو وزن میکنیم، پرنده ها رو به مدت 24 ساعت کاملا گرسنه نگه میداریم. بعد این مقدار یعنی این 3 کیلوگرم رو در اختیار 50 کبوتر قرار میدیم و اجازه میدیم به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه خوراک رو مصرف کنن. بعد از 1 ربع تا 20 دقیقه مقدار خوراکی که اضافه میاد از جلوی اینها جمع آوری میکنیم و مجددا اینها رو وزن میکنیم. بعد وزن خوراک جمع آوری شده رو در حقیقت از خوراک اولیه که 3000 گرم یا 3 کیلوگرم بوده ما میایم کم میکنیم. من اینجا فرض کردم که خوراکی که جمع آوری کردم و وزن کردم حدود 1250 گرم بوده که از 3000 گرم وقتی کم کنیم نتیجه میشه 1750 گرم یا 1 کیلو 750. این مقدار خوراکی بوده که این 50 تا کبوتر در یک روز مصرف کردن. حالا ما میخوایم ببینیم که هر یکی از این کبوترها در روز چه مقدار خوراک مصرف کرده. خب این 1750 گرم رو تقسیم بر تعداد کبوترها که 50 عدد باشن میکنیم و پاسخ 35 گرم به ازای هر پرنده در روز به دست میاد. در واقع این مقداری هستش که هر کبوترتون در روز بر اساس اون شرایطی که عرض کردم مصرف میکنه. حالا این عملیاتی که من همه رو توضیح دادم خدمتتون، به مدت 5 روز این رو تکرار میکنید. یعنی از روز اول، دوم، سوم الی پنجم هر روز این عملیات رو تکرار میکنید. چرا؟ برای اینکه نتیجه‌ای که میگیرید دقیق تر باشه و داده های بیشتری داشته باشید. خب روز اول تا پنجم تکرار کردید و هر روز یک پاسخ رو به دست آوردید و در اینجا برای خودتون یادداشت کردید. مثلا من اینجا روز اول 35 گرم، دوم 33، سوم 34، چهارم 36 و پنجم 32 گرم به دست آوردم. میام این 5 تا دادم رو با هم جمع میکنم، تقسیم بر تعدادشون میکنم، در واقع یک میانگین میگیرم. پاسخی که اینجا به دست میاد یا همون عدد طلاییمون 34 گرم به ازای هر پرنده در روز هستش. در واقع ما متوجه میشیم که
بر اساس اون شرایط اقلیمی، مدیریت و میزان تمرینات، هر پرنده ما در روز به این مقدار خوراک نیازمند هست. حالا 50 تا پرنده من در روز چقدر خوراک میخوام؟ 34 ضرب در 50 میکنم، 1700 گرم یا 1 کیلو 700، که البته این مقدار با توجه به دمای هوا، رطوبت، میزان تمرینات و غیره، بیماری ها و غیره متفاوتن. بهتره که در هر فصل با توجه به تغییر شرایط اقلیمی یا تغییر فعالیت کبوترهاتون، منظورم اینه که مثلا زمستون ها هوا سردتر، تابستون گرمتر، یا مثلا در یک فصلی شما تمرینات دارید، کبوترها رو پرواز میدید، یا در فصل دیگه کبوترها پرواز نمی کنن و در حال استراحتن. منظورم اینه بایستی بیاین در هر فصل با توجه به مواردی که عرض کردم مجدداً اینها رو تکرار کنید و خوراک مصرفی اونها رو مجدداً بیاین و محاسبه کنید. چرا؟ چون مسلماً با توجه به این عوامل مقدار مصرف خوراک هم تغییر میکنه. خب حالا شما اومدین این عدد رو به دست آوردید، بهتره که من همونطور که در کلیپ قبلی در رابطه با pH صحبت کردم، بهتره که برای اینکه pH دستگاه گوارش پرنده‌تون در محدوده اسیدی بین 5 تا 5.5 باقی بمونه و به سلامت حیوان کمک کنه، شما بیایید این مقدار رو تقسیم بر 3 کنید در روز، در 3 وعده به پرنده هاتون بدید. یعنی مثلا 570 گرم صبح، 570 گرم ظهر و 570 گرم هم شب. اگر فرصت این کار رو ندارید، سعی کنید این رو تقسیم کنید در 2 وعده، یعنی مثلا صبح 850 گرم بدید و شب هم حدود 850 گرم که pH مناسب دستگاه گوارش پرنده هاتون حفظ بشه. سپاسگزارم. تا کلیپ آموزشی بعدی موفق و پیروز باشید.